رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص، اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان، یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. مهری تنها 16 سال دارد. او تن به ازدواجی داده بود که اصلا نظرش را درباره او نپرسیده بودند. در خانه آنها حرف آخر را پدر میزد. مدتی پیش مرد جوانی به نام عزیز با مراجعه به پلیس آگاهی ادعا کرد همسرش به طرز اسرارآمیزی ناپدید شده. او در این باره افزود تنها چند ماه پیش بود که ما با هم ازدواج کردیم. من همه تلاشم را انجام دادم تا او در زندگی کم و کسری نداشته باشد. این اواخر رفتارش عجیب شده بود. دائم خودش را در اتاق حبس می‌کرد. با توجه به اطلاعاتی که از نشانه‌های ظاهری این دختر در اختیار ماموران قرار گرفته بود، آنها تجسس‌های گسترده‌ای را برای به دست آوردن ردی از نوعروس ناپدید شده آغاز کردند. در حالی که چند روزی از این ماجرا می‌گذشت، بررسی روی تلفن همراه وی مشخص کرد او روزهای آخر پیش از ناپدید شدن در شبکه‌های اینترنتی عضو شده بود و با افراد مختلفی چت کرده بود. بررسی‌های تخصصی روی این اطلاعات نشون داد که پسر جوان با مشخصات محمد با اون تماس تلفنی هم داشته. به این ترتیب تلاش‌ها برای به دست آوردن ردی از این پسر دانشجو آغاز شد تا اینکه مخفیگاه اونو در یکی از خانه‌های ویلایی حاشیه شهر به دست آوردن. ماموران برای بازداشت اون وارد عمل شدن و اون رو همراه با نوعروس 16 ساله بازداشت کردن. عروس نوجوان درباره ماجرای ازدواج و فرارش از خانواده گفت به اصرار خانواده‌ام با عزیز که 27 ساله بود در یک مکانیکی کار میکرد ازدواج کردم. چون اون کسی نبود که من دوستش داشتم، زندگی برام تیره و تار شده بود. برای دور بودن از اون و بیرون رفتن از فکر این ازدواج اجباری، صبح به مدرسه میرفتم و بعد از اون هم به اتاق خوابم پناه می بردم. خانوادم و همچون خائنی می دیدم که منو در آتش ناخواسته انداختن و منو درک نمی کنن. امتحانات سال دومم رو خراب کرده بودم و اندوهگین و کسل بودم و دیگر این زندگی برام خسته کننده شده بود. احساس تنهایی و بیکسی به سراغم اومده بود. نمیتونستم خودم رو به کاری مشغول کنم. نیاز به کسی داشتم که در کنارش احساس آرامش کنم. این در حالی بود که از عزیز متنفر بودم. اون هر کاری میکرد که دل منو به دست بیاره، من هر روز از اون دورتر میشدم. یه روز در مدرسه از طریق دوستان به پیشنهاد اونها برای اینکه از این حالت کسالت‌بار رها بشم با شبکه مجازی لاین آشنا شدم. ابتدا نمیدونستم که چه جور شبکه‌ای، اما چون دختری تنها بودم این فرصت رو غنیمت شمردم تا بتونم از طریق اون اوقات و فکر خودم رو مشغول کنم. با گوشی که داشتم عضو شبکه لاین شدم و این ابتدای کشیده شدن من به منجلابی بود که از آخرش بی اطلاع بودم. در این شبکه با افراد مختلفی آشنا شدم. در این میان پسر جوانی که خودش رو دانشجو معرفی می‌کرد توجه من رو جلب کرد. وقتی که اون با چرب زبونی به من ابراز علاقه کرد، ناخواسته در دامی که برام پهن کرده بود گرفتار شدم. با حرفاش منو به خودش وابسته کرد. اونقدر حرفای خوب میزد که فکر کردم اون شاهزاده قصه های منه و شوهرم رو کاملا فراموش کرده بودم. در هر فرصتی با اون تماس میگرفتم و با هم ساعت‌ها حرف میزدیم. اون یک روز پیشنهاد داد که با هم بیرون بریم. من در ابتدا ترسیدم، اما وقتی که احساس کردم ناراحت شده پذیرفتم. به اتفاق هم ساعتی رو در خیابونای شهر چرخیدیم و ناگهان اون منو به خونه ویلایی حاشیه شهر برد. نمیخواستم داخل خونه برم، اما اون منو به اجبار به داخل برد. دیگه فهمیده بودم که در چه دامی گرفتار شدم، اما کاری از دستم بر نمیومد. اون تهدید کرده بود که اگر به خواستش تن ندم همه صحبت‌ها و عکسایی که از من داره رو در اختیار خانواده و شوهرم قرار میده. در پایان هم گفت اگر مادر و پدرم با من رفیق بودن و به جای کتک زدن و استفاده از حرفای رکیک که من رو تا مرز جنون پیش میبرد و اجبار من به یک ازدواج ناخواسته با من رفاقت میکردند، زندگی من به بیراهه کشیده نمیشد و دوستی از طریق این شبکه مجازی فقط تنهایی منو پر کرد که اول به صورت تلفنی بود و بعد با هوسرانی جلو رفت. می توان با این خدا پرواز کرد، سفره دل را برایش باز کرد. می توان درباره گل حرف زد، صاف و ساده مثل بلبل حرف زد. چکه چکه مثل باران راز گفت، می توان با او صمیمی حرف زد. تا داستان بعدی با رادیو ممنوعه همراه باشید.